ذهن رحیم و طوری خراب کردن که هرچی من میگم و اصلا باور نمیکنه. फायर ब्रिगेड की 10 गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ हैं। अपडेट करते चले कि 10 गाड़ियां इस वक्त आग बुझाने में मसरूफ है। कराची का ये इलाका है साइकेरिया, जहां पर بله بفرمایید. من دوست جانان هستم. نورین. نورین عزیزم، حالت چطوره؟ من خوبم عمو. بهتون زنگ زدم که یه خبری بدم. عمو جانان خیلی نگرانه. لطفاً یه بار برید به دیدنش. متوجه نمیشم دخترم. جانان چه شده؟ عمو اون اصلاً از رحیم راضی نیست. لطفاً از حالش خبر بگیرین. برید و ببینیدش. باشه ممنون دخترم. من میرم ببینمش. ممنونم. لطف کردی. ممنون. کی بود؟ درباره جانان چی میگفت؟ خب دوست جانان بود، نورین. بهم گفت که رحیم و جانان، به هر حال من میرم جانانو ببینم. خب میتونی بهش زنگ بزنی؟ نه فکر میکنم بهتره برم ببینمش. مادر اینطور خیلی بد میشه که. چی داری میگی فریده؟ راست میگم خاله. پدر داره میاد جانانو ببینه. خب چه فرقی میکنه؟ خاله اینجوری خیلی بد میشه. پدر جانانو با رحیم آشتی میده، چون حرف جانانو بیشتر قبول داره. کل بازیتون خراب میشه. نه، نمیذارم این بازی به این آسونی تموم بشه. خاله لطفاً یه کاری بکن، وگرنه اینجوری کل بازیمون خراب میشه. کار خوبی کردی که بهم خبر دادی. یه فکری براش میکنم.